سرم مامان کجاست؟ مامان یه سر رفته خرید، زودی برمیگرده. تو که گفتی رفته همون؟ آره راستش وقتی زنگ زدی تو همون بود، یکم پیش رفت خرید. نگران نباش، گفت زود برمیگرده خونه. چند تا خرید کوچیک داشت. بله. مامان کجایی؟ اومدم بیرون واسه یه کاری. کی رفتی؟ حدود 1 ساعت پیش. الان دارم برمیگردم خونه. باشه خداحافظ. خودم دیدم که سعید از در خونه اومد بیرون، اما سنم میگه اون اینجا نبوده. درباره مامانم دروغ گفت که تازه رفته بیرون. مامان گفت 1 ساعت پیش رفته. چرا سنم داره بهم دروغ میگه؟ نکنه سعید اومده بوده اینجا که سنمو ببینه؟ این یعنی سنم و سعید از هم خوششون میاد؟ یعنی چه سر و سری بین این 2 نفره؟